سلام. با یه برنامه دیگه در مورد موسیقی در خدمتتون هستیم. امروز می‌خوایم در مورد سگاه صحبت کنیم. دستگاه سگاه. تو جلسه قبل در مورد دستگاه همایون صحبت کردیم. امروز به سگاه میپردازیم. دستگاه سگاه از 7 دستگاه موسیقی ایرانی. قبل از هر چیز من لازم میدونم که تشکر کنم از حمایتتون. خیلی عالی بود. مخصوصا یه سری از همشهریای خیلی خوبم از بوشهر مثل بیل گیتس، یه سری شرکت‌های معروف مثل BMW. متاسفانه پشت صحنه ما یه سری کسایی وجود دارن که با حقایق تاریخی مشکل دارن و نجات پرستی موج میزنه. میریم سراغ دستگاه سگاه، یکی از 7 دستگاه موسیقی ایرانی. امیدوارم که دوستان فیلم قبلی رو دیده باشن که ما در مورد دستگاه همایون صحبت کردیم و از مثال کوهپیمایی استفاده کردیم برای بهتر فهمیدن موضوع دستگاه. خب تو این جلسه متاسفانه وقت نشده یه خورده کاردستی درست کنم و اینا و فرض رو بر این میذاریم که همه فیلم قبلی رو دیدن، ولی باز یه سری یادآوریایی میکنیم. گفتیم که از مثال کوهنوردی استفاده میکنیم، کوهپیمایی. یه کوه داریم که از دامن کوهپیمایی ما شروع میشه، یه سری ایستگاه‌ها این وسط وجود داره که بعد میرسیم به قله، به اوج توی دستگاه. خب گفتیم تو فیلم قبلی گفتیم که اسم این کوه رو سالها پیش گذاشتن کوه همایون که اینجا میشه کوه سگاه ولی اینجا ما همون ابتدا اسم اینو میذاریم دستگاه سگاه. میخوایم پیاده رویمون رو شروع کنیم، کوه پیماییمون رو شروع کنیم و بریم به سمت قله. کوه پیمایی ما از دامنه شروع میکنیم، از دامنه آغاز میکنیم، از دامنه درآمد میکنیم. اسم اینجا رو میذارن درآمد. در واقع درآمد بخش شروع هر دستگاهی میتونه باشه. از درآمد شروع میکنیم، میریم بالاتر به یه ایستگاه جدید میرسیم که اسمش رو گذاشتن زابل. خب تو این ایستگاه یه دوری میزنیم، یه چایی میخوریم، حالا هوای عوض میکنیم و میریم به سمت ایستگاه بعد. یه ایستگاهیه که سالها پیش اتفاق بدی افتاده و اینجا عزاداری کردن و اسمش رو گذاشتن مویه. و در نهایت میرسیم به قله به اسم مخالف. خب از مخالف برنامه فرودمون رو بررسی میکنیم که چیکار کنیم، مستقیم بیایم مویه، یه حال هوای عوض کنیم، یا مویه وای نسیم بیایم زابل، یا مستقیم بیایم توی درآمد. حالا همین کار رو موزیکال شروع میکنیم. حالا دستگاه نوازیمون رو ما شروع میکنیم، در محدوده درآمد هستیم، فضا برامون خیلی آشناست، فکر کنیم زمزمه کنیم ببینیم چی یادمون از غم عشق تو ای صنم، از غم عشق تو دوباره زمزمه کنیم، اما از این دل که داد دوباره زمزمه میکنیم ببینیم توی سری آهنگ های محلی مال کرمان مثلا فاتیلو بل بمیرم به غم تو اسیرم، غم دوری تو والله به خدا کرده پیرم. دوباره زمزمه کنیم از شمال مثلا ای دنگ سر ای دنگ سر رنا رنا پیشم نه پشت سر رنا، قربان چشم مست تو رنا، سیاه چشم پرست تو رنا. ای دنگ سر دوباره زمزمه کنیم ببینیم چی یادمون میاد. حتی تو موسیقی مذهبی مثلا تو بوشهر الوداع الوداع امشب شب عاشورا دور خیمه بر سر زنون زهرا. خب ما یه سری مثالایی داریم اینجا، مثلا چی بود درآمد؟ از غم عشق تو ای صنم
دیگه چی بود؟ ای دنگ سر ای دنگ سر رعنا رعنا پیشو ما پشت سر رعنا. یا دیگه چی داشتیم؟ فاتیلو بل بمیرم به غم تو اسیرم، فاتیلو بل بمیرم. امیدوارم که دوستای کرمانی ناراحت نشن، یا دوستای شمالی اگر من اشتباه میخونم. دوباره زمزمه کنیم مثلا در روزه ها که قدیم میخوندن از سگاه خیلی استفاده میشده. خداوندا به حق آبروی زهرا، به حق حضرت بقیت الله ارواحنا فدا. پس این محدوده سگاه، این محدوده درآمد دستگاه سگاه برامون خیلی آشناست. هزارون مثال میتونین خودتون پیدا کنین. از درآمد یکم میریم بالاتر، الان رسیدیم به زابل. کمی از درآمد اومدیم بالاتر. نشونه موزیکالش چیه؟ لا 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 لای لا لا لای. دنبال مثال بگردیم الان. یاد از آن روزی که بودی زهره یار من، دور از چشم رقیبان در کنار من. پس مثال زهره رو میزنیم از داریوش رفیعی. مثلا یکی از آهنگای معروفی که یه خورده این وسطه ولی به زابلم تمایل داره. به زمانی که محبت شده همچون افسانه، به زمانی که محبت شده همچون. مثالایی داریم اینجوری. خب الان ما توی زابل بودیم، میخوایم حرکت کنیم بریم به سمت مویه. فضا یکم عوض میشه. میبینیم که فضا شاید بشه اینجوری تفسیر کرد، یکم تیره و تار شد. متاسفانه من نتونستم تو موی مثالی پیدا کنم، ولی یه بخش از این آهنگ توی مویه هست. آهنگ چی بود؟ به زمانی که محبت، یعنی آهنگ از اینجا شروع میشه، شده همچون افسانه. تو این محدوده تو همان شرری که خرمن جان من بسوزی، تو همان شرری که خرمن جان من بسوزی. تو که با نگهی به جان من شعله برفروزی. پس ما اینجا توی مویه بودیم، الان برنامه داریم که بریم به سمت مخالف. رسیدیم به قله که اسمش هست مخالف. میگردیم دنبال مثال، چه خوش صید دلم کردی. بنازم چشم مستت را، چه خوش صید دلم کردی. بنازم خدایا رحمی ای لیلی، که مجنون سر کویت. یه مثال دیگه توی مخالف، مثلا شمع و پروان منم، مست میخان منم، رسوای زمان منم، دیوان منم. شمع و پروان منم، یار پیمان منم،
از خود بیگانه منم، رسوای زمان منم. پس ما اینجا توی مخالف هستیم، حالا میخوایم برگردیم، برنامه رو بررسی میکنیم، مستقیم میایم به درآمد. از غم عشق تو ای دنگ سر، ای دنگ سر، رعنا پیش آمد پشت سر، قاتل به غم تو حسین. برنامه‌مون رو میتونیم هر جور که دلمون بخواد تموم بکنیم. یه اشاره به زابل یاد از آن روزی که بود، یه اشاره به مویه میکنیم و برمیگردیم به درآمد. اومدم از هند ای بیرم و رند اومدم و شاد اومدم اینجا، دستگاه نوازیمون خلاص. خب در مورد سگاه صحبت کردیم، سعی کردیم با این مثال کوهپیمایی موضوع رو یکم روشن‌تر کنیم. حالا یه سری آهنگسازا هستن، یعنی تقریبا همه آهنگسازا از این ابزار استفاده میکنن، آهنگسازای موسیقی سنتی ایرانی. خیلی از آهنگ‌ها هستن که تو محدوده‌های خاصی ساخته میشن. مثلا تو موسیقی محلی میبینیم که آهنگ از یه قسمتی شروع میشه، یه اشاره‌ای به مثلا زابل میکنه، مویه میکنه یا مخالف میکنه، دوباره برمیگرده. یعنی یک محدوده کوچیکی در دست آهنگساز یا آهنگساز به عنوان متریال استفاده میکنه که آهنگسازی کنه. مثلا ما توی درآمد ای دنگ سر، ای دنگ سر، رعنا، آهنگ همینجوری جلو میره، رعنا پیش آمد پشت سر، رعنا قربان چشم مست تو، رعنا سیاه می پرست تو، رعنا صبح کی جا، رعنا جان ول کی جا، رعنا صبح کی جا، تو همان شرری بخر. توی قسمت مویه هستیم، تو همان شرری صبح رجا، رعنا جان لکی جا، رعنا فرود اومد. یا مثلا ای باد صبا بهر خدا بوی چه داری، جانم جانم بوی چه داری، حبیبم بوی چه داری، این بوی خوش از سلسله موی که داری، جانم جانم بوی که داری، حبیبم. یعنی فقط توی این محدوده داره آهنگساز استفاده کرده و آهنگ ساخته. حالا یه سری آهنگ‌هایی هستن که مفصل ترن. مثلا از غم عشق تو ای صنم، از غم عشق تو ای صنم، روز و شب ناله ها می کنم من. حالا اشاره میکنه به مخالف، دستو بر زلف تو میزنم ای صنم، روز خود را تباه می کنم من، عمر خود را سیاه می کنم من. یه اشاره به مخالف، برمیگرده درآمد، دستو بر زلف تو میکشم ای جانم، روز خود را سیاه میکنم من. یه دست به زلف طرف کشیده، روزش سیاه میشه. این مطمئن آقا سبرردار نیستش، این مطمئناً موشعری نبوده، چون موشعری ها دست به زلف میزنن هیچ اتفاقی هم نمیفته. خب میریم سراغ یه آهنگ دیگه که مفصل‌تر در واقع به این موضوع پرداخته. مثلا به زمانی که محبت شده همچون افسانه، به دیاری که نیابی خبری از جانانه، دل رسوا دگر از من تو چه خوابی دیوانه، از آواز دلم زمزمه ساز دلم
من به فغانم، ای دل چه بگویم و از شررت چه بجویم. حیرانم حیرانم، تو همان شرری که خرمن جان من بسوزی، تو همان تو که با نگهی به جان من شعله برفروزی. تا تو همدم شب‌های منی، شب‌ها شاهد غم‌های منی، همچون آتشی شعله می‌کشی شمع هر انجمنی. لا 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 لای. و فرود میاد ادامه آهنگ. پس این گوشه های مختلف میتونه ابزاری باشه دست آهنگساز که یا آهنگساز از یه جا شروع کنه آهنگشو به جای مختلف سرک بکشه و برسه به قله و دوباره فرود. یادمون باشه ما در مورد ریاضی صحبت نمی کنیم، ما از این مثال ها استفاده می کنیم که موضوع رو بفهمیم، بهتر بفهمیم و بعد میتونیم مثال رو بذاریم کنار. مطمئناً گوشه های دیگه این وسط ها وجود داره و دست آهنگساز بازه که اصلا این قوانین رو بذاره کنار و حتی از قسمت قله به یه جای دیگه‌ای بره که در اصطلاح موسیقی سنتی یا تو موسیقی اروپایی اصلا به عنوان مدلاسیون شناخته میشه، یعنی که از یه جایی به یه جای دیگه. توی موسیقی ایرانی مرکب خوانی هم عنوان میشه. امیدوارم که برنامه خوبی باشه. تا ادامه نرفته، من نوازنده ستار نیستم، فقط برای فهم بهتر موضوع یه خورده ساز زدم. امیدوارم دوست داشته باشید این برنامه رو و تا برنامه بعد به زودی. چشمک چرا زدم؟ خب میشه پاکش کردیم.